درود عزیزان دل دکتر شوبیر و درود بر شما عزیز دلم که تازه با کانال من آشنا شدید. خوش آمد میگم بهتون. در این ویدیو میخوام به شما نشون بدم که چگونه پف دور چشم و همچنین سیاهی زیر چشمتون رو از بین ببرید. اگر خودتون حالا تحقیق کرده باشید اکثرا به شما گفتن که دلیل این مشکل یا خستگیه و یا کمبود خواب. حالا اگر پیش پزشک رفته باشید به شما گفته که ممکنه هاشیموتو داشته باشید یا ممکنه به علت ویروس اپستاین بار باشه یا شاید کلیه های شما آسیب دیده باشن و کلی موارد دیگه که آخرش هم از سردرگمی جوابی نمیگیرید و مجبور میشید مثل گذشته حالا اگر خانوم هستید با میکاپ پنهانش کنید و اگر هم آقا هستید که هیچی بهش بی‌توجهی میکنید. حالا مثل همیشه من دنبال از بین بردن تنها علائم بیماری نیستم و میخوام ریشه‌ای درمان رو انجام بدیم. درسته جلوتر یک راه حل خیلی خوب برای از بین بردن سیاهی زیر چشم بهتون آموزش میدم که این روش به طور معجزه آسایی میتونه در کمتر از 10 روز سیاهی دور چشم شما زیر چشم شما رو از بین ببره. اما عزیزان دلم دقت داشته باشید که بدون دونستن علت واقعی سیاهی زیر چشمتون امکان بازگشت این مشکل دوباره وجود خواهد داشت. پس ویدیو رو تا پایان با دقت نگاه کنید که خیلی خیلی مهمه. اگر عضو کانال من نیستید حتما سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم روی اول قرار بدید. اینطوری به محض اینکه ویدیویی در کانال قرار بدم شما متوجه خواهید شد و مطالب مهم و رایگان رو از دست نمیدید. اگر هم از این ویدیو خوشتون اومد و براتون مفید بودش حتما لایکش کنید. دلایلی که به شما گفتم و یا خودتون در اینترنت خوندید شایع ترین علت های این مشکل نیستن. اولین علت پف کردن و یا سیاهی زیر چشم میتونه مقدار بیش از حد انسولین در خون باشه. مقاومت به انسولین. حالا چرا این رو میگم؟ چون تقریبا همیشه در افراد پیش دیابتی و یا کسانی که در مراحل اولیه دیابت نوع 2 هستن این مشکل دیده میشه. اگر میبینید تعداد افرادی که مشکل دور چشم پف کرده و یا سیاهی زیر چشم دارن زیاده به همین علته. من فقط با دیدن صورت شما میتونم بهتون بگم که آیا کربوهیدرات های زیادی مصرف میکنید یا نه. چون محرک اصلی سطح بالای انسولین همین کربوهیدرات ها هستند. برای اثبات بیشتر این موضوع دقت کنید به مشکلی که با انسولین بیش از حد مشاهده میشه. یعنی آکانتوسیس نیگریکنز. آقای دکتر این دیگه چیه؟ این وضعیتی که نواحی از پوست مثل زیر بغل و یا گردن شروع به تیره رنگ شدن میکنه. یک مشکل رنگدانه‌ای که به دلیل سطوح بالای انسولین ایجاد میشه. بنابراین هرچه انسولین بیشتری داشته باشید ملانین بیشتری ترشح میشه و خودشو با رنگ تیره در لایه پوستی نشون میده. دومین علت میتونه کمبود آهن باشه که علائمی مثل خستگی و ضعف، سردرد و سرگیجه، پوست رنگ پریده و تیرگی زیر چشم رو داره. حالا سوال اینه که چرا باید کمبود آهن داشته باشید؟ جوابش اینه که یا از مواد غذایی حاوی آهن استفاده نمی کنید یا غذاهایی مصرف می کنید که آهن رو مسدود می کنن. دلیل رایج از نظر من مصرف زیاد غلاته، چون غلات فایتیت دارن. این دیگه چی آقای دکتر؟ این یک ترکیب شیمیاییه که به آهن متصل میشه و جذبش رو واقعاً برای بدن سخت میکنه. آهن رو از فرآورده‌های حیوانی، گوشت قرمز، مرغ، بوقلمون و همچنین غذاهای دریایی میتونید دریافت کنید. فقط نرید داروخونه مکمل آهن بخرید چون اون نوع آهن مورد نیاز بدن شما نیست. نمیخوام بحث انواع آهن و تفاوت جذبشون رو باز کنم. فقط سعی کنید آهن رو از مواد غذایی دریافت کنید و همچنین دقت داشته باشید که ویتامین C خیلی برای جذب آهن کارکرد داره. علت مهم بعدی میتونه سینوس های شما باشه. اگر سینوس های شما با مخاط پر شده باشن و گرفتگی لنفاوی زیادی داشته باشید، جریان متراکم خون و لنف باعث ایجاد این پف میشه و همچنین سیاه رگ های اطراف چشم نه که آبی تیره هستن میتونن دلیل تیرگی زیر چشم شما باشن. عزیزان دلم خیلی سریع 2 نکته دارم براتون که خیلی خیلی مهمن. بگمشون و بعدش میرم سراغ اون روش عالی برای از بین بردن سیاهی زیر چشم. نکته اول اینه که اگر مقدار زیادی کربوهیدرات مصرف میکنید کلی آب در بدنتون نگه خواهید داشت. این خودش رو هر جایی از بدن میتونه نشون بده، به خصوص دور چشم، زیر چشم و بالای پلک. بنابراین اگر شما یا هر کسی
دیگه ای زیر چشم پف کرده داره، اولین سرنخی که به شما میده اینه که این فرد کربوهیدرات زیادی مصرف میکنه و خیلی ها اشتباهی فکر میکنن که ژنتیکیه یا به علت کمبود خوابه. کربوهیدرات ها همچنین باعث حفظ سدیم هم میشن و این در شرایطیه که ممکنه شما کمبود پتاسیم داشته باشید و در بدنتون تناسب سدیم و پتاسیم خوبی برقرار نباشه. حالا برای خداحافظی همیشگی با پف دور چشم و سیاهی زیر چشم 3 کار رو باید انجام بدید. شماره 1، مصرف کربوهیدرات ها رو متوقف کنید. شما نمیتونید بدون قطع کربوهیدرات از شر سیاهی زیر چشم و یا پف دور چشم برای همیشه رها بشید. شماره 2، میان وعده نخورید. خوردن میان وعده بدترین کاری هست که میتونید انجام بدید. چون با هر بار خوردن چیزی انسولین رو تحریک میکنید و باور کنید که شما این رو نمیخواید. پس باید از مصرف میان وعده خودداری کنید و فاصله بین 2 وعده غذاییتون رو افزایش بدید. بدون اینکه چیزی بینشون بخورید. شماره 3، سبک غذایی کیتوژنیک یعنی رژیم غذایی کم کربوهیدرات همراه با حذف میان وعده ها به پایان سیاهی زیر چشم و پف دور چشم می انجامد. کار دیگه‌ای که برای سرعت بخشیدن به این پروسه میتونید انجام بدید مصرف غذاهای پرپتاسیمه، یعنی داشتن یک سالاد بزرگ با وعده غذاییتون. همچنین آووکادو که تنها 100 گرمش نزدیک به 500 میلی گرم پتاسیم داره. کلم، بروکلی و قارچ هم سرشار از پتاسیم هستند. برای دریافت پتاسیم سراغ موز و سیب زمینی نرید. نکته مهم دوم اصلاح خوابه. این خیلی مهمه و مثلا داشتن میزان مناسب ویتامین D به خواب شما کمک میکنه. پس اگر شرایطش رو دارید هر روز آفتاب بگیرید و یا هر روز تخم مرغ رو داشته باشید. با مشکلات مربوط به خواب استرس هم طبیعتاً وجود داره و درصد استرس و بیخوابی رو خیلی ها میتونن با پیاده روی بیشتر کاهش بدن. و یا دوباره غذاهای حاوی پتاسیم تأثیر زیادی دارن که همین باعث خلاص شدن از شر سدیم و مایعات اضافی در بدن شما میشه. خب حالا که این موارد مهم رو بهتون گفتم، بریم سراغ روشی که در کمترین زمان ممکن میتونید سیاهی زیر چشمتون رو از بین ببرید. این روش نه تنها برای از بین بردن سیاهی زیر چشم مؤثره که حتی ارزان ترین روش هم به حساب میاد. برای شروع به 2 چیز نیاز دارید. اول به یک ظرف سنگی و بعدش به هلیله زرد. این ماده از هندوستان میاد ولی در ایران هم پیدا میشه، خدا رو شکر. ارزان قیمته و فقط یه دونش کافیه. تنها کاری که باید انجام بدید اینه که چند قطره آب بریزید روی ظرفتون، بعدش یه دونه هلیله زرد بردارید و روی این ظرف بکشید. چند ثانیه بعدش یک خمیر به دست میارید. با انگشتتون این خمیر رو بردارید و خیلی آروم زیر چشمتون بمالیدش. بذارید حدود 15 دقیقه تا 20 دقیقه بمونه تا خشک بشه. بعدش با آب شستشو کنید. این کار رو هر روز به مدت 1 هفته انجام بدید. در ابتدا میزان کمی رو امتحان کنید و اگر میبینید که بهش حساسیت دارید سریعاً کنار بذاریدش. دوستان عزیزی که امتحانش میکنن حتما از نتیجه‌ای که گرفتن برای من و دیگر همراهان عزیزم کامنت بذارید. سپاسگزارم که این ویدیو رو لایک کردید. حالا میتونید با ارسال لینک این ویدیو به دوست آشنایانتون بهشون نشون بدید که به فکر سلامتیشون هستید. همونطور که میبینید ویدیوهای دیگه‌ای هم هستن که میتونید به سادگی 1 کلیک از مطالبشون بهره مند بشید. دوستتون دارم عزیزای دلم. مراقب همدیگه باشید. بدرود.